یکیش 120 تا 375 اومده، یکیش 15 تا 375 اومده. کامیار، آره، امیر حسین، رقیه، زینب، دیلان، محمد حسین، احمد، ملیکا، نوید، امیر حسین، ابوالفضل. زمانش چقدر هلیا؟ زمانش 20 ساعته. ماهان الان اینو ببین، سبا، علی، جزوه رو میگم آخر کلاس، جزوه کی قرار میدیم اینا رو میگم، فعلا حل کنی. پوریا، سید قائم، شایان، خب بچه ها از 120، 120 می شود 60، 60 می شود 30، 30 می شود 15، بشکنید به دوتا عدد مساوی دیگه امیر رحمانی، 15 می شود 7.5. چند تا نیمه اوم گذشت؟ 7.5، من باید بیام تا 3.75. اگر بگن چند تا نیمه اوم گذشته، 1، 2، 3، 4، 5. قبول داری الان 5 تا نیمه ام امید عزیز گذشته، 5 تا نیمه ام یاسمن گذشته، فاطمه 5 تا نیمه ام، 1 نیمه ام 2 نیمه ام 3 4 5، 5 تا نیمه ام گذشته، الان 5 تا نیمه ام شده 20 ساعت. هر نیمه عمر من چند ساعته بچه ها؟ قبول دارید هر نیمه عمر من 4 ساعته؟ تموم شد رفت تا را هر نیمه عمر من 4 ساعت. خب حالا اون یکی رو بریم بچه، اون یکی از 15 شروع کرده، 15 یه نیمه عمر بگذره میشه 7.5، یه نیمه عمر دیگه بگذره میشه 3.75. چند تا نیمه عمر ازش گذشته بچه؟ 2 تا نیمه عمر گذشته. 2 تا نیمه عمر گذشته میشود 20 ساعت. هر نیمه عمر من میشود 10 ساعت. هر نیمه عمر من میشود 10 ساعت. خب حالا یه سوال دارم بچه، کدوم پایدارتره؟ اونی که نیمه عمرش طولانی تره پایدارتره، یا اونی که نیمه عمرش کمتره؟ یه ذره مغز رو به کار بنداز. یکی هر 10 ساعت یه بار نصف میشه، یکی هر 4 ساعت یه بار نصف میشه. خب معلومه اونی که هر 10 ساعت یه باره، اونی که هر 10 ساعت یه باره با اونی که هر 4 ساعت یه باره، 10 ساعته نیمه عمرش طولانی تره. تو کافیه 10 ساعته رو تقسیم بر 4 کنی، به راحتی به جواب 2.5 برسی. همه تون نیمه عمر رو یاد گرفتید بچه ها؟ نگاه کنید چند تا سوال نیمه عمر حل کردم، چند تا، نگاه کن، 1، 2، 3، 4، بعدم باید همه رو یه مدل حل کنی، همه رو یه مدل حل کنی. بعضیا هستن علیرضا طالبی عزیز، بعضیا هستن از این فرمول های بی خودم میرن، این فرمول های بی خود در کنکورهای جدید پاسخگو نیاز دانش آموزها نیست. حالا تو دوست داشتی از این فرمول هم بری، بری، تو میخوای موفق شی، ولی حاصل کار به درد نخوره. شما از همین راه میری، یکی 10 ساعته، یکی 4 ساعته. خب اگر یکی 10 ساعته، 10 ساعته نیمه عمرش طولانی تره، 10 ساعته رو تقسیم بره 4 میکنی میشود 2.5. خب یه چیزی که، خب خدا رو شکر، بله علی اصغر، یه چیزی که محمد نحتی توضیح میدم بهتون، یه چیزی که الان باید یاد بگیری اینه که الان ایزوتوپای هیدروژن رو یاد گرفتی یا نه؟ هیدروژن چند تا ایزوتوپ داشت؟ بله ببینم هیدروژن چند تا ایزوتوپ داشت؟ فقط درس، فقط کار، 7 تا. بلدم ریزکاریاشو، بلدم نیمه عمر رو، بلدم. اگر طراح سوال بپرسه از من، ممکنه طراح کنکور سراسری بیاد چی بپرسه بچه؟ میانگین جرم ایزوتوپ بپرسه. اینجا رو گوش کنید، ممکنه میانگین جرم ایزوتوپ بپرسه. یعنی چی؟ شما یه رابطه ای دارید،
اینجا را کنید M مساوی است با M یک F یک M دو F دو M سه F سه تقسیم بر جمع فراوانی‌هامون